ایتالیا همچنان از پذیرش آوارگان خودداری می‌کند. دولت ایتالیا به دو کشتی امداد متعلق به سازمان‌های مردم نهاد که در این هوای سرد جان 333 آواره فراری از جنگ و خشونت را در دریای مدیترانه نجات دادند، اجازه پهلو گرفتن در بندرهای این کشور را نمی‌دهد. این در حالی است که فعالان حامی مهاجران به دولت ایتالیا هشدار دادند که مهاجران از کمبود مواد غذایی و پوشاک در کشتی رنج می‌برند. Salvare vite umane nel Mediterraneo in questo momento è molto molto difficile. در شرایط کنونی نجات جان مهاجران در دریای مدیترانه بسیار دشوار شده. ما با نجات دادن جان این افراد در میان دریا قصد نداریم دولت ایتالیا و دیگر کشورهای اروپایی را به مبارزه و چالش بکشیم، بلکه فقط به وظیفه انسانیمان عمل می‌کنیم. در همین حال ماتئو سالوینی معاون نخست وزیر و وزیر کشور ایتالیا بار دیگر تاکید کرد افرادی که توسط کشتی‌های امداد سازمان‌های غیردولتی در دریا نجات پیدا می‌کنند مهاجران غیرقانونی هستند و به آنها اجازه ورود به خاک ایتالیا داده نخواهد شد. ایتالیا در این سالها هر کمکی که از دستش برمی‌آمد برای مهاجران انجام داد و دیگر کاری انجام نخواهد داد. ما صریحاً به کشتی‌های نجات حامل مهاجران غیرقانونی می‌گوییم که ایتالیا را فراموش کنند، چون بندرهای ما بر روی آنها بسته باقی خواهند ماند. فعالان ایتالیایی از این موضع دولت ایتالیا به شدت انتقاد کردند. دولت مردان ما باید درک کنند که مهاجران مانند شهروندان ایتالیایی دارای حقوق هستند، جدا از ما نیستند و در نهایت می توانند برای جامعه مفید واقع شوند. برای همین ما وظیفه داریم به آنها کمک کنیم. بر اساس گزارش سازمان ملل، از ابتدای سال جاری میلادی تا کنون بیش از 2000 آواره و مهاجر در مسیر عبور از دریای مدیترانه جان خود را از دست دادند. در همین حال سازمان عفو بین‌الملل برای چندمین بار از سیاست‌های سختگیرانه دولت ایتالیا و دیگر کشورهای اروپایی در قبال آوارگان و مهاجران انتقاد کرد و این کشورها را مسئول مرگ این افراد در دریای مدیترانه دانست. حمید معصومی نژاد، خبرگزاری صدا و سیما، رام.